با تمام وجود دوستش داری، اما بازم همه چیز خراب میشه. هر کاری که میکنی، هر تلاشی که میکنی به خاطر اینکه بتونی این رابطه رو خیلی قشنگتر و بهتر جلو ببری، اما باز یک جای کار احساس میکنی میلنگه. گاهی وقتا حتی حس میکنی که طرف مقابلت داره نسبت بهت سرد میشه، داره ازت فرار میکنه، داره ازت فاصله میگیره. اما چرا این اتفاق میفته؟ مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو که بهترینی و لایق عالی ترین و زیباترین زندگی. رویا تارو هستم و یک ویدئوی دیگر رو با شما عزیزان به اشتراک میذارم. عزیزای دلم، زمانی که ما یک رابطه رو شروع میکنیم، به خاطر اون ارتباط صمیمی و عمیقی که با طرف مقابلمون داریم، گاهی وقتها حس وابستگی درون ما به وجود میاد و اولین دلیلی که باعث میشه رابطه ما کلاً بریزه به هم و از هم بپاشه، همون ایجاد حس وابستگیه. اما چرا حس وابستگی باعث میشه که رابطه ما خراب بشه؟ زمانی که من رویا توی یک رابطه وارد میشم و وقتی که از طرف مقابلم، از روحیات طرف مقابلم خوشم بیاد و یا برعکس، نه اینکه خوشم بیاد از طرف مقابلم، از رفتار طرف مقابلم اول رابطه، اما به خاطر یک سری خلأهایی که درون خودم دارم، ذره ذره احساس میکنم که به اون شخص وابسته دارم میشم و به خاطر اون حس وابستگی که از سر زخمهای درونم هست، از سر حس تنهایی هست و به خاطر اینه که میخوام خلأ خودم رو با طرف مقابل پر کنم و احساس میکنم که حتی اگر این شخص اگر نباشه، فردا من نمیتونم وارد یک رابطه بهتر بشم. به همین دلیل از سر عادت و از سر این که میخوام خلأم رو پر کنم، با اون شخص زندگی میکنم و رابطم رو ادامه میدم و ذره ذره حس وابستگی برای من ایجاد میشه. خودتون میدونید خیلی از شما عزیزای دل وابسته میشید به شخصی که خیلی وقتها آزارتون داده، خیلی وقتها اذیتتون کرده، بهتون بی‌حرمتی کرده، آزارتون داده به شکل‌های مختلف، چه از نظر جسمی، چه از نظر کلامی و چه از نظر روحی، و حتی باعث شده عزت نفس و اعتماد به نفس شما عزیزای دل بیاد پایین، اما اون رابطه رو ادامه دادید. چرا؟ چون عادت کردید به حضور اون شخص و بارها به شکل‌های مختلف میایید خودتون رو توجیه میکنید که نه، شاید منم یه جایی اشتباه کردم، نه، دلم میخواد باشه، اگر نباشه چه کار کنم؟ اگر نباشه قرار چه اتفاقی برای من بیفته؟ من اصلا قراره فردا که اون نباشه کنار خانوادم چه زندگی رو داشته باشم؟ و هزار یک اما و دلیل دیگه‌ای که باعث میشه شما اینجوری آزار ببینید و آسیب ببینید. و برمیگردیم به حس وابستگی. توی این شرایط اون حس وابستگی رو شما چه به شخص خودشیفته، چه به همدم روحیتون، فرقی نداره، چه به شخصی که کارمیکتون باشه، براتون پیش میاد و اون حس وابستگی براتون ایجاد میشه. وقتی که حس وابستگی درون شما پیش میاد، باعث میشه که شما براش انرژی بفرستید. توی ویدئویی که مربوط به فرستادن انرژی هست و اینکه بخواید قطع کنید انرژیتون رو از طرف مقابل، در رابطه با این موضوع کاملا صحبت کردم و بهتون قول میدم باز یک بار دیگه با همین مبحث یک ویدئوی بروزتر و جدیدتر برای شما عزیزان آماده کنم. و زمانی که شما انرژی تو به طرف مقابلت میفرستی، ناخودآگاه انرژی خودت تحلیل میره و همین باعث میشه که ذره ذره احساس کنی که اعتماد به نفست، عزت نفست اومده پایین و شدی یک انسانی که احساس ضعیف بودن میکنه. و اگر داری این رابطه رو ادامه میدی به خاطر اون حس وابستگی، نه به خاطر عشق، و تو نمیدونی که توی این رابطه دیگه عشقی نمونده، اما عادت کردی به طرف مقابلت و وابسته شدی. مورد دوم،
ناهماهنگی در ارزش ها. یک سری ارزش هایی هر کسی توی زندگیش داره، یک سری رؤیاهایی داره، یک سری خواسته هایی داره. من به عنوان یک زن زمانی که توی زندگیم یک سری معیارهای خاص برای خودم دارم، اما طرف مقابلم نوع ارزشهاش، معیارهاش، هدفهاش برای زندگی متفاوت باشه، این باعث ایجاد تضاد میشه. و زمانی که دو نفر مسیرشون با هم متفاوته، یا این میخواد چنگ بندازه اونو بکشه توی مسیر خودش، و یا برعکس اون شخص میخواد چنگ بندازه اینو بکشه توی مسیر خودش، و بعد از یک مدت که از رابطهشون گذشت متوجه میشن که عشقی بینشون دیگه وجود نداره. چرا؟ چون هر دو در حال جنگیدن با هم هستن و معیارهاشون و انتخابهاشون با هم فرق داره. به خاطر همین مدام ممکنه با هم بحث کنن، مدام ممکنه سر یک سری چیزها با هم بجنگن، و همین تفاوت بین ارزش‌ها و معیارها باعث میشه که این رابطه هیچ وقت به نتیجه نرسه. مورد بعدی، نبود رشد فردی. داریم متاسفانه، آقا و خانم هم نداره. افرادی که هنوز از نظر شخصیتی رشد ندارن، به بلوغ فکری نرسیدن. من همیشه یه چیزی رو که میگم خیلی قشنگه انسان‌ها با وجود تفاوت‌هایی که با هم دارن بتونن یک زندگی قشنگ رو با هم بسازن و دنبال این نباشن که به زور بخوان همدیگر رو تغییر بدن. چون وقتی که دو نفر دنبال این باشن که بخوان همدیگر رو تغییر بدن، این باعث میشه که رابطهشون آسیب ببینه و خراب بشه. اما وقتی که دو نفر وارد رابطه با هم میشن، اول سعی کنن همدیگر رو بشناسن، با روحیات هم آشنا بشن، با تفاوت‌هایی که توی اخلاق، برخورد، نگاهشون به زندگی، عقایدشون دارن با هم آشنا بشن و ببینن و بپذیرن که میتونن با این تفاوت‌ها با هم زندگی کنن. اون موقع میتونن یک رابطه رو قشنگ ادامه بدن. و زمانی که شخصی به بلوغ فکری نرسیده باشه و دچار یک سری سردرگمی ها باشه، بزرگ نشده باشه به معنای واقعی. بزرگ شدن میدونیم به سن نیست، به نوع رفتار هر شخص، به نوع افکار اون شخص برمیگرده. و اون شخص بزرگ نشده باشه، این باعث میشه که این رابطه به نتیجه نرسه. یک نفر مدام میخواد بره جلو، اون یک نفر هنوز رشد فردی خودش رو نداشته، بعد میخواد طناب بندازه اینو هم به زور بکشه. خب یه جایی خسته میشه، یه جایی این طناب پاره میشه، یه جایی پوسیده میشه. مگر اینکه زمانی که شخصی رشد نکرده، وقتی که میبینه طرف مقابلش تو موقعیتی هست که روز به روز رشد بیشتری داره به جذابیت بیشتری میرسه، روی خودش کار میکنه، روی ارزشاش کار میکنه، اونم حرکت کنه، نه ایسته و در جا نزنه، حرکت کنه و بره جلو و رشد داشته باشه. و اون موقع است که این رابطه میتونه به نتیجه برسه. اما وقتی که رشدی وجود نداشته باشه و شخص نخواد تغییر کنه، این رابطه به نتیجه نمیرسه. و مورد آخر که توی مورد اول هم بهش اشاره کردم، ترس از تنها موندن. ما آدما گاهی وقتها تنهایی رو خیلی بزرگ و سخت میبینیم. من رویا خودم دقیقاً کسی بودم که همیشه احساس میکردم بدون حضور کسی که توی زندگی من هست نمیتونم زندگیمو ادامه بدم و همیشه از تنهایی میترسیدم. احساس میکردم که اگر تنها بمونم نمیتونم، اصلا معنا نداره تنهایی. نه اینکه تنها بمونم نتونم به زندگیم ادامه بدم یا مستقل نتونم باشم، نه اصلا. اتفاقا زنی بودم توی زندگی، یک واقعیت شاید برای خیلی از شماها عجیب باشه ولی این حقیقت زندگی منه. من از بچگی عاشق کار کردن در محیط بیرون بودم، توی اجتماع بودم و یادمه برای شما یه خاطره رو بگم که از اول راهنمایی من رفتم سر کار و اولین کاری که کردم وارد آرایشگاه زنانه شدم
و پدر من خیلی شاکی بود. به مادرم میگفت چی کم داره توی زندگیش، چرا اجازه میدی بره سر کار. و اون موقع بود که من به پدرم گفتم دلم میخواد استقلال مالی داشته باشم، دلم میخواد خودم یه پولی رو در بیارم و لذت ببرم از اون درآمدی که خودم دارم. و از اول راهنمایی به اونور من همینطور درس که میخوندم زمانهایی که آزاد بودم، مثلا مثل تابستون بود، توی مطب پزشک رفتم با کار تزریقات رو یاد گرفتم انجام دادم، توی تولیدی رفتم کار کردم، کار تئاتر و بازیگری رو شروع کردم، توی دوران دبیرستان ادامه دادم، کار ادیت فیلم رو 15 سال انجام میدادم. حالا خیلی جالب شد اینا رو گفتم و اینا رو توی مباحث دیگه میخواستم در رابطه با خودم بگم، اما یه تیکه هایی رو الان بهش اشاره کردم و گفتم که بهتون بگم من خیلی وقتها تلاش کردم و جنگیدم برای زندگیم، اما با وجود همه اینا اون ترس از تنهایی به خاطر این نبود که من آدمی باشم که حالا مثلا نگران بحث مالیم توی زندگیم باشم. نه، من آدمی بودم که به خاطر حس وابستگی یا به خاطر همون یک سری از زخمهای کودک درون که نه از طرف پدر و مادر بلکه حالا به شکل‌های مختلف از طرف مدرسه یا از جاهای مختلف دیگه، من این آسیب ها رو دیده بودم و یک سری چیزها توی ذهن من بود و یا این که یک سری الگوهای منفی که داشتم از بچگی، یک سری حرفایی که به هم زده بودن، زن باید همیشه تو زندگیش اینجور باشه، زن باید نمیدونم توی زندگیش مدام مدارا بکنه، با سفید میری با سفید باید بیای بیرون و خیلی چیزهای دیگه که همه شما عزیزای دل خبر دارید که میدونم به همه ماها، به خیلی از ماها این حرفها رو زدن و من به خاطر اون صحبت‌هایی که شده بود، شاید اون زخم‌هایی که ذره ذره روی کودک درون من ایجاد شده بود و من مداواش نکرده بودم چون بلد نبودم که بخوام درمانش کنم، به خاطر همین توی رابطم ترس از تنهایی داشتم و این ترس از تنهایی خودش باعث میشه که رابطه شما به نتیجه نرسه. چرا؟ چون مدام میخوای هر جوری شده همه خودت رو بذاری که بخوای طرف مقابلت رو توی رابطت نگه داری، چون مدام از خودت میگذری، از رؤیاهات، از خواستهات میگذری به خاطر اون حس ترس از تنهایی. و اینجاست که بزرگترین آسیب رو میتونی توی رابطت ببینی. اما زمانی که تمام این مواردی رو که بهش اشاره کردم روشون کار کنی و با آگاهی وارد رابطه شی، یا اگر توی رابطه ای هستی تا جایی که میتونی سعی کنی این موارد رو روشون کار کنی و درستشون کنی، و اگر احساس میکنی نه رابطه تو دیگه به شکلی شده که هیچ کدوم اینا رو نمیتونی ترمیم کنی، خب قطعاً هیچ وقت دلم نمیخواد بگم که یک رابطه رو تمام کن، اما اینجا خودت باید تصمیم بگیری. چون من همیشه میگم انسان تا جایی که میتونه باید سعی کنه آگاهانه و با اینکه اول عشق به خودش داره تلاش کنه رابطهش رو حفظ کنه. چون ما داریم توی جامعه‌ای زندگی میکنیم که مدام مواجه میشیم با شکست‌های زندگی، شکست‌های روابط، و به همین دلیل اگر راهکارها رو یاد بگیریم، اگر یاد بگیریم حتی هم رابطه‌ای که توی خطر هست و توی موقعیتی هست که قرار خراب بشه، سعی کنیم اون رابطه رو باز درستش کنیم و کاری کنیم که انگار دوباره از صفر شروع کردیم، چقدر عالی میشه که با کسی که دوستش داریم و باهاش یک زندگی رو تجربه کردیم ادامه بدیم. اما وقتی که به نتیجه نمیرسیم اون موقع دیگه باید یک تصمیم درست بگیریم. عزیزای دلم، اینم دلایلی که باعث میشه رابطه ما به جایی نرسه و رابطه ما حتی شکست بخوره. اگر سعی کنیم با این مسائل به زیباترین شکل مواجه شیم و همه اینا رو حلش کنیم، قطعا یک رابطه عالی عاشقانه میتونیم بسازیم. امیدوارم که زیباترین و قشنگترین رابطه رو توی زندگیتون تجربه کنید.
الهی که اگر توی موقعیتی هستی که داری جدایی رو تجربه میکنی، یک رابطه فوق‌العاده عالی و عاشقانه رو تجربه کنی. حالا اگر اون کسی که از رابطه با تو خارج شده لایق تو هست، به زیباترین شکل با رشد تو اون شخص هم برمیگرده و اون هم رشد کرده باشه و اگر لایق بودن کنار تو نیست، انسانی لایق و انسانی که بتونه کاری کنه که از ته دل بخندی و اگر اشکی میریزی اشک شوق باشه وارد زندگی تو بشه. این آرزوی قلبی من برای تک تک شما عزیزای دل هست. عزیزای دلم، خیلی خوشحالم که دارمتون. اگر ویدیو رو لایک نکردید حتما لایک کنید، نظر ارزشمندتون رو حتما برام بنویسید و اگر مهمان کانال من هستید حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کنید که هر ویدئویی به اشتراک گذاشته میشه شما عزیزان جان مطلع شید. در نهایت بهتون میگم که تک تکتون برام خیلی عزیز و ارزشمندید و خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.